واقعا معذرت میخوام، ببخشید. شمایی؟ الان تو فکرتون بوده. یعنی بله، همین چند لحظه پیش دیدمتون. شما آخه برای چی برگشتین؟ من حالم خوب نیست. بله کاملا مشخصه. بیاین من میرسونم. نه تشکر، ممنونم، تشکر. ببینید، تعارف نکنید، به نظرم خوب نمیای. چرا به نظرتون خوب نیست؟ مگه چم شده؟ من خوبم، خیلی هم خوبم. شما برید به کارتون برسید. برای چه اینطوری نگاه میکنی؟ برید دیگه. باشه، من میرم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.